بیزینس کارش اینه که یک فضای رشد کردن یک سری ایده و رشد کردن آدم‌ها رو فراهم بکنه. مثل یه آرتیست میمونه. آرتیست به نظر من مهمتر از اینکه چیزی که داره خلق میکنه اینه که خودش رو داره خلق میکنه. تو از طریق این استارتاپ دوباره داری همین کاری رو میکنی که حالا داری با زندگیت هم میکنی. شبیه فیلم‌های دارک هست که حکومت‌ها و دولت‌ها دنیا رو تسخیر کردن و همه شبیه برده شدن، ولی من انگار احساس کنم این از تو این سوراخی که نگاه می‌کردی این نوره رو می‌دیدی. از اینکه اومدی ایران آیا پشیمونی؟ یکی از بچه‌ها ازم خیلی سوال باحالی پرسید. فکر بکن که با یه نفر ملاقات می‌کنی، اسمش از شهروز شفیعی، بعد از 10 سال برگشته ایران، گفته من می‌خوام بیام ایران کار بکنم. بهش چی میگی؟ من احساس می‌کنم الان اتفاقا تمام این بچه‌ها میرن، آموزش می‌بینن، دنیا رو می‌بینن، ادوکیتد میشن، هم ارق دارن. این بار کار درست برمیاد. یه مصاحبه داره وودی آلن میگه که معنی خوشبختی، مثلا میگه آدمای خوشبخت کیان؟ میگه به نظر من کلا زندگی یعنی بدبختی و آدمای خوشبختن که بعدا خودشونو گول بزنن، هیپنوتیزم کنن راجع به یه چیزی. این خیلی باحاله دیگه، خودت بتونی معنی پیدا بکنی دیگه. با اینکه همه چی ناراحت و غیر قابل تحمل، راحت باش. من میگم هدف زندگی چیه؟ اینه که تو زندگی رو اکسپریانس کنی. برای اینکه اکسپریانسش هم بکنی، مثل که درون تو یه سری المان‌ها گذاشته شده، از طریق اونها زندگی رو اکسپریانس بکنی. خب روبرای شهروز؟ آره قربونت. ببین خیلی خسته به خاطر که کلی کارمار دارم. احتمالا این ویدیویی که تو داری پخش میکنی زمانی که من از ایران دوباره رفتم. نه بابا. آره چون امروز چهارشنبه است. اصلا روزامو گم کردم، باور میکنی؟ چهارشنبه. امروز چهارشنبه است. من چهارشنبه دیگه دارم از ایران میرم و خیلی عجیب غریبه دیگه حسم. بعد از نزدیک 6.5-7 سال که برگشتم ایران و دوباره تمام زندگی رو دارم جمع میکنم، همه چیز رو فروختم، تمام پولا رو خراب کردم، دوباره یه مسیر جدید. اصلا خیلی عجیب غریبه. نمیدونم، مثل که خدا میخواد من هیچ وقت توی مسیر ثابت نمونم. نمیدونم ذهن خراب منه شاید. خدا که نخواسته، خودت خواستی. ولی نمیدونم ناخودآگاه منو میندازه همیشه دردسر بزنه. ولی اتفاق واقعا اتفاق خوبیه. خیلی در واقع تجربه‌ای که خواهد بود متفاوته، به خاطری که به هر حال این دفعه من با پارتنرم میرم، با همسرم میرم. خب اون استرالیا تا حالا نبوده، مسلماً جذاب خواهد بود از اینکه بتونم برم اونجا رو مثلا بهش نشون بدم خاطراتی که دارم، تمام شهرهای مختلف، جای مختلف بهش نشون بدم. و اینی که قابلا این دفعه تجربهش واقعا متفاوته. همیشه خودم بودم و خودم و نیاز خودم، خواسته خودم، حالا یه نفر دیگه همراه خودم دارم میکنم و خب اون علایق، اون خواسته، اون نیازهای اون هم مسلماً بولده و توی این جرنی جدیدم دیده میشه. یک کم فضاش متفاوته، ولی الان میگم دیگه توی فضای کلا جمع و جور کردن و اینها هستیم. ولی خیلی خوشحالم که این فرصت به وجود اومد، با وجود اینکه خیلی شلوغ پلوغ بودم، ولی خیلی دوست داشتم باهات این پادکست رو داشته باشم و از به سیروس قول دادم ازش تشکر کنم توی این پادکست. یعنی گفت حتما باید از من تشکر کنی. به سیروسم ازش تشکر میکنم که منو با تو آشنا کرد که بتونم همچین فرصتی بگیرم که باهات صحبت کنم. به هر حال بریم آقا بریم. تو گفتی راجبی چی صحبت کنیم، منم گفتم ببین ناکن، منم مثل خودتم، من اصلا کلا سابجکتی و این چیزا برم صحبت بکنم نیستم، میرم تو دلش ان شاءالله یه چیزی ازش در میاد دیگه. حالا بیایم همینجوری مثل چی فکر و ایده بندازیم وسط، ببینیم چه اتفاقاتی میفته و امیدوارم که همه هم لذت ببرن پادکست. دمت هم گرم. نه دلیلی که من معمولاً بدون موضوع تعیین شده قبلی شروع میکنم با آدم و صحبت کردن اینه که خب مثلا تو یه نفر رو توی باری، توی مهمونی، توی یه جا میبینی که قبل با یه روز ست نکردی راجع به چه موضوعی میخوای صحبت بکنی، و دو این که میخوام همون پروسه‌ای که من دارم باهات یا با همدیگه آشنا میشیم و اون آدینس و شنونده، اون کسایی هم که دارن حالا پادکست رو میبینن همون روندو برن، وگرنه یه حالتی اون حالت روونش رو پیدا نمیکنه. آره. و کلا هم
من کلا مثلا شخصا، البته این خیلی کار درستی نیست ولی کلا شخصا من از برنامه‌ریزی برای آینده یه مقداری هراس دارم کلا همیشه، چون احساس میکنم اون وقت من اون آدمم که خیلی علاقه داره لاست مینت یهو مثلا پنجشنبه یهو به تورش بخوره شب کجا میریم میدونی، یا مثلا یهو جمع کنیم با بچه‌ها همه بریم یه جایی. اینی که از 1 ماه 2 ماه قبل پلان شده باشه من خیلی استایلم اونطوری نیست و احساس میکنم. یه بار اتفاقا توی سوتس یه تیوی شو بود سوتس، این مایک یه بار داشت راجع به همین موضوع صحبت میکرد، میگفتش که من خودم از پلان میترسم به خاطر اینکه احساس میکنم اگر یه چیزی پلان شده باشه یه سری از اتفاقاتی که ممکنه بیفته دیگه ممکنه اتفاق نیفته و از آینده پلان شده میترسم. البته این حالا معنیش نیست که پلان نباید بکنیم، ولی کلا یه همچین احساسی آدم داره که انگار وقتی به چارچوب میدی یه مقداری قضیه سخت میشه. کجا داری میری؟ بریزبن؟ ببین به هر حال من شهری که توش زندگی کردم برای سالها بریزبن بوده، برای همین آره میرم فعلا بریزبن، یه 2 هفته اونجا هستم که دوباره چون دوست موسام و همه اونجا میریم اونجا و یه سری کارمارامو اونجا انجام بدم. بعدش یه تریپی خواهیم داشت بریم یکم سیدنی رو بچرخیم، ملبورن رو بچرخیم که خانومم هم ببینه جاهای مختلف استرالیا رو. بعد ولی خودم دوست دارم این دفعه برم سیدنی زندگی کنم. یک کم احساس میکنم که برای آدمی که دوباره تهران زندگی کرده رفتن یه جایی مثل بریزبن خیلی دیگه جای خلوتی میتونه باشه و من یکم مثل خودتم کسل میشم. ببین خیلی جالبه این چیزی که داری میگی. حالا من نمیدونم تو همین شخصیت داری. ببین من همیشه یه جنگی دارم من بین 2 تا شخصیت. یه شخصیت هم همیشه دوست داره استیبل باشه، دنبال آرامش میگره. یه شخصیت هم همیشه منو میندازه توی چالش و دردسر و یعنی عاشق رشد و یادگیری و این داستان هست و برای همین هیچ وقت همیشه برام سخت بوده چطوری این رو بالانس کردن، چطوری بتونم هم یه تهش یه آرامشی تو وجودم باشه ولی از یه طرف دیگه همیشه یه فضای چالشی برام باشه برای اینکه بتونم تجربه‌های مختلف بکنم. اینی هم که تو داری میگی جالبه، به خاطر که من فکر میکنم منم مثل تو چون آدم تجربه گرایی هستم خیلی اهل پلان کردن و این داستانا نیستم. همیشه دوست دارم یه جایی رو داشته باشم برای که این اتفاقات رخ بده، بعد ببینم که چطوری میتونم باهاش مواجهه بکنم و تجربه بکنم. من خیلی این تجربه گرایی دوست دارم و برای همین این دفعه فکر میکنم یکم برم سیدنی، چون سیدنی احساس میکنم هم میتونم یکم اون زندگی آروم‌تر رو داشته باشم، همین که اون لایف استایل یکم چی بهش میگن شلوغ‌تر و یکم شهری‌تر. آره تو تورنتوی دیگه نه؟ من در حال حاضر تورنتو هم، ولی این پروسه‌ای که برای تو که اونجا زندگی کردی استرالیا از قبل رفته بودی و اینا، خب منم تازه اونجا بودم، این 3 ماه پیش اونجا بودم. یعنی من رفتم و یه چرخی هم من اونجا زدم و با بریزبن خیلی حال کردم من ولی خب آره میفهمم چی میگی. ولی سیدنی خیلی باحال بود، آب و هواش خیلی باحال بود، خیلی شهر زنده‌ای بود، خیلی مالتی کالچورال بود. من راستشو بخوای اصلا کلا یکم سیدنی و اصلا کلا استرالیا رو یکم دست کم گرفته بودم. یعنی من داشتم از کانادا میرفتم، من اینجوری بودم که من از کانادا دارم میام، بعد رفتم از سیدنی داشتم برمیگشتم کانادا، اینطوری بودم که من از سیدنی دارم میام. میدونی چون خیلی یعنی به نظر من سیدنی از تورنتو خیلی باحال‌تر بود. تورنتو اصلا باحال نیست، یعنی من یه رابطه هیت دارم اصلا جدیداً دارم دیولپ میکنم با تورنتو. ای بابا آقا بلندش بیا بشه خودمون پس. آره اصلا حالا کلا من فکر میکنم صحبتی که خیلی دوست دارم باهات بکنم اینه که یه پروسه‌ای که تو داشتی ما تقریبا شاید حالا با همسن و سالا و یا افرادی که حالا یه مقداری ریسک بالاتری داشتن خایه کردن پاشون از ایران بزنن بیرون رفتن اومدن، ولی داشتم تایمینگاتو نگاه میکردم فکر کنم دقیقاً ماها توی یه زمانی تصمیم به جابجایی گرفتیم. ولی موقعی که من رفتم تو اومدی، موقعی که من اومدم تو رفتی. یعنی موقعی که سال 2014 بود، خب 2014 بود برجامو امضا کرده بودن. من اومدم ایران تو رفتی و موقعی که من از نمیدونم حالا من یعنی من هم چیزیم و موقعی که 2018 من برگشتم تو اومدی ایران. یعنی توی همچین تایم فریم هایی بوده. ببین من بعد از برجام اومدم ایران.
آها یعنی تو همون طرف 2014 15 اومدی ایران. ببین ناکام الان 6 سال و یعنی از که 7 سال ایرانم. چقدر میشه الان چندی؟ ببین من الان 2018 برگشتم، الان 6 سال شده. اوکی. اگه تو 6 7 ساله تو 2016 17 اومدی. تو 2 سال بعد از برجام اومدی. آره من 2 سال بعد از برجام اومدم. 2 سال بعد از برجام اومدم. آره مثلا من ایران بودم، یکی 2 سال بعدش بود که ترامپ اومد که همه کازوکوزه هامو به هم ریخت. آره من قشنگ یادمه چه بازه زمانی اومد. آره دوره خیلی متلاطمی بود، باحال بود. ولی پس توی یه تایم فریمی بودیم، چون من یه مقداری عجیبم بود برام. داشتم نگاه می‌کردم گفتم برجامو، چون من دیگه برجامو پاره کردن من رفتم. حالا نمیدونم، من اصلا دوست دارم حالا یه مقداری از تجربه خودت بشنوم در رابطه با این تجربه رفتن و اومدنت. آره. شنیدم یه سری از حرفاتو و کاملا برام قابل درک بود. یعنی از این داستان این که اولین بار از ایران زدی بیرون، چقدر سخت بود توی حالا اون سن و سال، از رفتنت پانسیون با یه خانواده استرالیا کار کردن. اتفاقا منم داشتم، یعنی برای منم یه حالت زنده شد یه سری از، چون من داشتم فکر می‌کردم الان تو این سن بچه‌هایی که مثلا دارن مهاجرت میکنن، مهاجرتاشون خیلی منطقی تر از مهاجرت‌های ماست. حالا به خاطر سن و به خاطر شرایطی که دیگه میگن ما که دیگه نمیتونیم اون شرایط قدیمو تحمل کنیم و اینا، یعنی مثلا عملاً فوقش دیگه مثلا یه مهاجرت بکنن سریع خونه اجاره میکنن و میرن توش، میدونیم. ولی مثلا منم داشتم فکر می‌کردم که تو 18 سالگی مهاجرت کردم. مثلا من یادمه من 16 سالم بود که عملاً داشتم به فکر رفتن بودم و منم داشتم اون موقع زبان آیلتس و اینا میخوندم و بعد مثلا مامانم میاد میگفتش که ببین یه سیستمی هست اونجا ملت مثلا میرن توی خانواده‌های کانادایی مثلا زندگی میکنن که با آشنا بشن و با این داستانا، و مثلا اون موقع خب برای ما یکم جالب و اکسایتینگ بود. ولی بعدش مثلا منم که اولین بار اومدم کانادا، رفتم یه شهری به اسم سنت جان توی نیو برانزویک که اصلا یه جای خیلی عجیب غریب دور افتاده است و مثلا با یه خانواده سفید کانادایی داشتم زندگی میکردم که فقط یه اتاق داشتم و منم مثلا میومدم پایین صبحونه میخوردم، مثلا بعد دوباره رفتم تو اتاقم، یکم سختم بود باشون حرف بزنم و اینا. و بعد رفتم بعدش رفتم رزیدنس دانشگاه، یه مدتی توی رز دانشگاه زندگی کردم. بعد از رز دانشگاه چند بار رفتم رز دانشگاه. بعد مثلا دیگه آپگریدم این بود که برم مثلا با 8 تا دانشجو دیگه توی یه خونه دیگه زندگی کنیم. بعد مثلا اومدم تورنتو. بعد که اومدم تورنتو دوباره مثلا توی یه حالت دوباره رزیدنس دانشگاه دیگه بود که مثلا توی یه طبقه مثلا یه اتاق فوق العاده کوچیک داشت که فقط یه تخت توش جا میشه و مثلا یه طبقه است ولی حموم و دستشویی و آشپزخونه اینا همه تو اون طبقه شهره. بعد همینجوری که داشتم داستان تو رو گوش می‌کردم، داشتم مثلا مال خودم هم ریویو می‌کردم، همینجوری بودم که فاک من، ما چقدر پروسه عجیب و سنگین و تجربیات مختلفی داشتیم و الان یعنی یه جورایی اینطوری بود که یه سری بچه که الان دارن میان و بعد تازه سریع هم میرن تو خونه‌های اجاره خودشون و سریع خرید مبل و اینا میکنن و اینا و هنوزم قور دارن میزنن. میگم اینجوری که داشت پس تو اصلا آمار ما رو نداری که ما از چه پروسه عجیب غریبی طی شده. من مثلا داشتم من تازه الان که مثلا دیگه از 18 سالگی اومدم بیرون، الان 35 سالمه، مثلا الان مثلا تازه میگم بعد از این همه سال دارم میگم تازه مثلا دیگه استقلال پیدا کردم که خونه خودم رو بگیرم و که هنوزم راستشو بخوای هنوز اون استقلال رو احساس میکنم ندارم. یعنی من 16 ساله یه احساس میکنم چمدون هامو باز نکردم که بگم دیگه آقا من رسیدم. یعنی اینکه تو داری میگی من دارم میرم، من واقعا تورنتو رو خونم نمیدونم. من اصلا یه جوری شبیه مسافرم. بعد این شبیه مسافره شبیه یه مسافر در کره زمین شده، میدونی؟ یعنی من فاز یه کره، یعنی مگه بمیرم امشب مثلا وارم اینجوری که من یه سفری اومدم کره زمین رو رفتم. خیلی برام این احساس این که آره خیلی باحاله. خداییش فکر کنم تو عملا همچین حالتی داری. خداییش خیلی باحاله. ببین ناکو در واقعیت بخوای نگاه بکنی، خب معنی زندگی واقعا یعنی چی؟ یعنی یه تجربه، یه سفر دیگه. حالا نمیخوام واقعا فلسفیش بکنم اصلا، ولی واقعا همینه دیگه. ولی اون جایی که مثلا آدم فکر میکنه نه اینجوری درسته اینجوری درسته، موقعی که ذهن آدم میاد تو بازی یکم داستان خراب میشه. ولی دمت گرم از اینکه شجاعت داری میری جلو. ببین من تو حالا توی پادکست قبلی هم اگه بچه‌ها شنیده باشه همیشه گفتم، ببین ناکن مثلا من مثلا که نه 23 سالم بود، خواستم من از بچگی عشق خارج داشتم. روی رول مدل داشتم، عموم بود. عموم از بچگی خارج از ایران زندگی میکرد، بعد با یه خانم آلمانی ازدواج کرده بود، بیزنسمن بسیار موفقی بود. آقا این هر موقع میومد ایران
ما میرفتیم فرودگاه مهرآباد اون موقع، بعد همه گل و شیرینی و از این، بعد از این دوربینای فیلم برداری M3000 هم میذاشتن فیلم برداری میکردن، کف و سوت و مثلا ایشون از فرنگ اومده و مثلا اون موقع مثلا آدمی که از خارج میومد خیلی عزت داشت. مثلا میگفتن مثلا طرف از خارج اومده. من واقعا اون خداییش دارم میگم اون تصویر همیشه تو ذهن من بود و از اون موقع عشق خارج بکر بودم. نمیدونم، احساس اهمیت داشتن، احساس قدرتمند بودن، احساس اینی که نگاه ها به سمت تو میاد و یه طرف دیگه هم به خاطر اینی که به هر حال جوی که ما اون موقع توش زندگی میکردیم، حالا مطمئنا تو هم این اکسپریانس رو داشتی، خب ما جامعه واقعا اون موقع خیلی بسته بود، یعنی آزادی ما نداشتیم، ما یه دیت می‌خواستیم بریم تن و بدنمون میلرزید، میگفتیم خدای الان نگیرنمون، نمیدونم با پدرمون مثلا مشکل داشتیم، ساعت 9مون میشد 10 میگفت چرا دیر داری میای خونه. یه جورایی برای من شهروزی که دوست داشتم آزاد باشم و محیط خیلی بسته بود. یه طرف دیگه هم یه هیرویی داشتم که قهرمان بود برای من، گفتم ای و دمش گرم، نگاه کن اینا چقدر عزت بهش میذارم. از بچگی عشق خارج داشتم و خداییشم اگر که مادر پدرم اجازه میدادن من از موقعی که دبیرستانم تموم کرده بودم میرفتم، ولی باز دوباره رفتیم تو داستان ایران که باید حتما اینجا درس بخونی. رفتم لیسانسمو گرفتم تو ایران، توی رشته‌ای که اصلا هم دوست نداشتم، اون موقع فقط مد بود. مطمئنم تاریخ تو به من میخوره، مهندسی صنایع، مهندسی عمران، این دوتا خیلی هم کامپیوتر هم مد بود، کامپیوتر آزاد تهران شمال، اینا مثلا چیزای مد بود اون موقع. من مهندسی صنایع خوندم و بعد چیز شد، بعد دیگه خیلی باحال رفتم یه دونه، اول می‌خواستم برم اروپا، می‌خواستم برم آلمان پیش همون عمویی که هیروم بود، بعد پشیمون شدم به خاطری که زبان آلمانی بلد نبودم. از طرف دیگه هم میدونستم که اقامت نمیتونم بگیرم، این گرفتن این اقامته و گرفتن این پاسپورت خیلی برای من مهم بود. و یکی از دوستای خیلی دورمون رفت موقع استرالیا، اون موقع واقعا استرالیا هیچ کس نمیرفت، اصلا معلوم نبود کجاست، مثل الان هم نبود که مثلا تو بتونی اینقدر از نزدیک همه چیز رو ببینی و کلی کانتنت و محتوا باشه راجبش رو کلی بتونی تحقیق بکنی. با یه دانشگاهی چیز کردم، مکاتبه کردم و پذیرش گرفتم خودم و قشنگ رفتم اینجا. اون موقع قشنگ میرفتی سفارت استرالیا توی میدون آرژانتین، رفتم اونجا ویزامو گرفتم. بعد خود دانشگاهم برام هماهنگ کرد با یه دونه پانسیون تو استرالیا بهش میگن هوم استی، با یه هوم استی چیز کرد و یه خانواده استرالیا در واقع نیوزلندی اومدن دنبالم و بعد خیلی عجیب بود دیگه. موقعی که مثلا من خداحافظی داشتم میکردم با پدر مادرم و با تمام خانواده‌ام و خواهرم اینا توی مهرآباد، الان خیلی جالب فیلماش هست، بعضی موقع مثلا نگاش میکنم میگم که عجب مثلا دل و جرأتی داشتم اون موقع، مثلا اصلا نمی‌دونستم کجا دارم میرم، سوار هواپیما شدیم و رفتیم اونجا و خیلی هم دوران سختی بود، واقعا دوران سختی بود، یعنی 4-5 سال واقعا پوستمون کنده شد. مطمئنم تو هم تجربهش داشتی، هم درس بخونیم هم کار بکنیم، کارم که مثلا کارهای همون دانشجویی از پیتزا دلیوری، من دامینوز کار میکردم تا تو همبرگری کار میکردم تا کباب ترکی کار میکردم برای اینکه بتونم خرج زندگیمو در بیارم، ولی خیلی لذت بخش بود زندگی، یعنی پوستمون هم کنده میشد. خونم هم دم ساحل بود، صبح میرفتم دریا، برش میرفتم مدرسه، برش میومدم میرفتم سر کار، شبش میرفتم پارتی، دوباره فردا صبح لذت میبردم واقعا از زندگی. ولی خیلی دوران سختی بود تا اینکه تموم شد و موندم و کار گرفتم توی در واقع MBA همو گرفتم دیگه، توی شرکت آمریکایی شروع کردم به کار کردن تو پروژکت منیجمنت و دیگه ادامه دادم و پاسپورت و زندگی و اونجا ادامه دار بود. حالا بقیه داستانو نمیدونم آیا اصلا دوست داری بشنوی یا بریم راجع به چیزهای دیگه صحبت بکنیم، چون خیلی از این صحبت‌ها رو کردیم قبلا، ولی میتونیم من خودم شخصا خیلی علاقه به هیستوری و داستان‌های آدم‌ها خودم ندارم، خود شخص من که برای فرد چه اتفاقی افتاد و چه داستانایی شد و اینا. من چیزی که برای خیلی علاقه دارم گوش بکنم همیشه اون ببین مثلا من خودم شخصا به خودم که نگاه میکنم حتی میبینم که
یه جورایی این علاقه به استارتاپ و تو دنیای استارتاپ بودن اینا بهانه است. یعنی تو از طریق این استارتاپ دوباره داری همین کاری رو میکنی که حالا داری با زندگیت هم میکنی. یعنی همین داستانی که داریم حرف میزنیم، یهو دل به دریا زدن و رفتن بریم استرالیا ببینیم چه خبره، بریم کانادا ببینیم چه خبره، بریم اینجا ببینیم چه خبره، بعد چند سالم حتی روش وقت میذاری، بعد دوباره میای ایران، بعد دوره میمونی ایران، دوباره میسازی، بعد دوباره بعد 5-6 سال دوباره میزنی زیرش، دوباره میگی باشم برم. یعنی من یه جوری احساس میکنم این استارتاپ هم همین بهانه ای بود که بری تو یه کاری رو شروع بکنی، دوباره بزنی زیرش، دوباره شروع بکنی، دوباره از اول بزنی این کارا رو بکنی. و من حتی بعضی موقع یه جورایی به این نتیجه دارم میرسم که حتی یه جورایی درصد خیلی از بالایی از این داستانای استارتاپ و این لایف استایلی که امثال من و تو شاید انتخاب کردیم خیلی کرکتریه اصلا. یعنی شاید نشه واقعا به یه نفر آدم دیگه بگی پاشو بیا این کارو بکن بزن زیرش. یعنی من کردم ولی خیلی یعنی دیدی معمولا میگن آدم‌ها خیلی چیزا رو اکتسابیه میتونن یاد بگیرن، نمیدونم مثلا انترپرنورشیپ شاید حتی یادگیری داره. حرف درستیه، خیلی من موافقم که اینطوری باشه، دوست دارم اینجوری باشه. ولی توی مشاهدم واقعا دیدی آدم‌ها از بچگی همونایین که یه جوری بودن. خیلی سخت میشه یه آدمی انقدری با خودش آنست باشه که به خودش بیاد بگه که آقا من اینطوریم، من اونطوریم، من دوست دارم این کار رو برم بکنم. و من این پروسه استارتاپ زدن رو بیشتر پروسه خودشناسی بیشتر میبینم. یعنی من این پادکست رو بیشتر پادکست خودشناسی میدونم تا پادکست تک. آفرین. و تکه بهانه است. آره قبول دارم اینو. ببین اصلا داستان من از اینکه ببین نگاه کن، من نزدیک 8 سال 9 سال زندگی کورپریت داشتم تو استرالیا. یعنی توی شرکتی کار میکردم، قشنگ تو لیول‌های سینیور افتادم، خیلی حقوق خوب داشتم، ولی اون کافی نبود برای من، به خاطر که واقعا با روحیاتم جور در نمیاد. برای من دیگه خیلی یه چیز روتینی شده بود. من واقعا از روتین بدم میاد. یعنی اصلا روتین چیزی نیست که منو بتونه نگه داشته باشه توی کار. و وقتی که رفتم توی فضای روانشناسی و این چیزا رو خوندم، یکی از چیزایی که واقعا باعث شد که برگشتم ایران و شروع کردم این حالا دیجیتال مارکتینگ و ایجنسیه رو توی کانون ایران رو شروع کردم، واقعا یه فرصتی بود که در اختیارم گذاشته بود برای اینکه من خودم رو بتونم کشف بکنم، حالا در قالب یک چیز واقعی، و تمام اون چیزا و اون تجربیاتی که قبلا گرفته بودم و حالا بیارم روی کاغذ و اجراش بکنم. و من همیشه اعتقاد دارم بیزینس، ببین نکن آدما نگاه‌های مختلف به بیزینس دارن. بعضیا نگاهشون بیزینس صرفاً یک فعالیت اقتصادیه. من اصلا یه همچین نگاهی ندارم. من احساس می‌کنم بیزینس در وهله اول کارش اینه که یک فضای رشد کردن یک سری ایده و رشد کردن آدم‌ها رو فراهم بکنه، و از همه چیز مهمتر رشد کردن خود فاوندره. چون هر روز این در واقع کسی که مؤسس این استارتاپه هر روز با چالش‌های مختلف روبرو میشه و این چالش‌ها صرفاً مسائل در واقع مربوط به دانش بیزینس نیست، خیلی‌هاش بحث‌های منتالیه و روانشناختیه. از اینکه مثلا چه میدونم با ترسش مواجهه باید بکنه، با خجالتش، با شرمش باید مواجهه بکنه، با خشمش باید مواجهه بکنه و چطوری هر روز بتونه در واقع یک ابعاد مختلفی در شخصیتش بتونه بروز بده. و من این قسمت بیزینس رو واقعا دوست دارم. یه چیزی که همیشه برای خودم و این رو یه هدفی برای خودم گذاشتم و یه شعاری رو برای خودم درست کردم به اسم Awakening Your Potential، یعنی همیشه پتانسیلت رو زنده کن. و همیشه توی کاری هم که دارم انجام میدادم، توی اون بیزینسی هم که دارم انجام میدم، با بچه‌هام که دارم این کار رو انجام میدم، همیشه دنبال این بودم که آقا چطوری ما میتونیم پتانسیل هامون رو زنده بکنیم و این پتانسیل در قالب این خدماتی که حالا داریم به مشتریمون ارائه میدیم، در قالب این محصولی که داریم خلق میکنیم، ولی مهمتر از همه چیز خودمونیم. و اینی که این خلقی که خودمون داره صورت میگیره، مثل یه آرتیست میمونه. آرتیست به نظر من مهمتر از این چیزی که داره خلق میکنه اینه که خلق خودشو داره خلق میکنه.
روز به روز. و شاید و اتفاقی هم که داره میفته چیزی هستش اینه که مثل خیلی از آرتیست‌ها خیلی موقعا تو چیزی که خلق کردی رو اصلا خرابش میکنی و دوباره میری سراغ خلق کردن یه چیزی، به خاطر که دوباره احساس میکنی ببین من این دیگه کافی نیست برای که بتونم دوباره بیشتر خودم خلق بکنم، دوباره دنبال چالش‌های جدید برای خودت میگردی. و من این بعد بیزینس رو خیلی دوست دارم. و یه صحبتی که تو کردی اینه که اصلا چیز اکتسابی، ببین نکن یه قسمت بیزینس اکتسابیه، من میگم شاید 20% از بیزینس یه چیزی یه عددی دارم میپرونم، ولی 80%ش به نظر من برمیگره به طبیعت آدم‌ها، برمیگره به اون چی بهش میگن تالنت و اون چیزی که درون اون استعدادی که درون آدمه هست. و خب خیلی از آدم‌ها واقعاً اصلا لزومی نداره وارد فضای استارتاپ بشن یا استارتاپ بزنن یا بیزینس درست بکنن، به خاطر که لذتی نخواهم برد ازش. ولی متاسفانه یه چیزی که باب شده تو دنیا، این استارتاپه یه جورایی مثل سلبریتی فیگر شده الان تو دنیا. بعد از اینکه سوشال میدیا اومد، اینقدر این پرسونال برندینگ این آدمایی که آنترپرنورن بولد شد تو دنیا. الان مثلا طرف دیگه میگه مثلا من استارتاپ دارم، اینو تو خارج از ایران هم میبینی ها، مثلا این استارتاپ داشتن خیلی چیزی که مثلا شوآفه برای آدما. چه توی ایرانش من آدمایی دیدم که مثلا دوست دارن بیزینس داشته باشن، دوست دارن استارتاپ داشته باشن. تو خارج از ایران من تو لس آنجلس مثلا میرفتم توی گردهمایی استارتاپ های مثلا گوگل و مثلا با همه صحبت میکردیم، میگفتم که مثلا چیکار میکنی؟ میگم من استارتاپ دارم. بعد میگفتم خب اوکی تیمت کیه؟ میگم من تیم ندارم، خودم هم کوفاندرم. خب چی میگی؟ چه استارتاپی داری؟ تو محصول داری، تو استارتاپ یا بیزینسی الان نداری که بلا. ولی کلا این فضا مد شده، جذابه واسه آدما، ولی به هیچ عنوان من اعتقاد ندارم استارتاپ واسه هر کسیه. باید شخصیتت به آدم بخوره. من خودم زندگیم استارتاپیه دائما، یعنی همش تبدیل میشه به یه سری پروژه‌های، حالا بعضیش کوتاه مدت، بعضیش 5 ساله. خودت تو هم همینجوری دیگه، یعنی یکم فضاام اینجوریه. درست که مثلا کامپلت مثلا مخالف پدرم و برادرم مثلا برادرم و پدرم مثلا یکم سیستم زندگیشون خطی و خیلی استانداردی که نرمیه که باید وجود داشته باشه، ولی من همیشه یه جا پریدم یه جا دیگه، یه جا پریدم یه جا دیگه و باحالم هست، مال منه. و اگر توش پول در بیاد که من تا آخر عمرم همینجوری زندگی میکنم، خیلی حال میده. ببین در رابطه با این داستان این که استارتاپ خاص شده، حرفتون میفهمم و تا حدودی هم قبول دارم، ولی جزو معدود اتفاقاتیه که به نظر من خاص شدنش مبنی بر این که دیگه حال نمیده، باحال نیست، بده نکنیم. اینی که یه چیزی خیلی پاپولار میشه، یعنی پینک فلوید هم دیگه همه دیگه خیلی گوش کنن، یه جوری انگار خاص میشه. یعنی بعضی موقع خاص نبودن توی یک مثلا توی جامعه آماری کمتر، یعنی تعداد محدودی آدم، هرچی یه خواننده هم مجبور میشه موزیکشو پاپولارتر بکنه و بیشتر بکنه، خب مجبور آدینس بیشتری، کاراکتر و اون کالچر خاصش رو از دست میده، چون مجبور تعداد سلیقه بیشتری رو تحت تاثیر قرار بده. آره. و خب تو ایران هم که معمولا همه این اتفاقا سریع میفته، یعنی معمولا ما کلا یه چیزی که ما راجع به ایران ازش بد میگیم ولی از ایران میزنیم بیرون، دلمون براش میسوزه. همین ببین تو مثلا میری تو استرالیا دیگه اتفاقای کشوری نداری، اتفاقای هم نوعی نداری دیگه. مثلا بگی آقا این اتفاقات تو ایران افتاد، این اینجوری شده، یه ویدیوی وایرال شه بگی کل کشور دیدن. اینجا دیگه هر اینجوری نیست، یعنی وقتی میای بیرون دیگه اصلا ویدیویی نیست تو کانادا وایرال شه که همه کانادایی‌ها مثلا نه که حالا نداریم ما، ولی نه به شکل ایران که مثلا یه چیزی مثلا اینو دیدی بری از یارو بپرسی. اینجا انقدر همه به خاطر اینی که تعداد مسیرهایی که میتونی بری زیاده، هر کی یه مسیر رفته. ولی تو ایران یه اشکالی که وجود، من بزرگترین مشکل ایران اگه بخواد دست بذاری اینه که ایران به خاطر نوع کشور و نوع فرهنگ و نوع کالچرش همه رو داره سوق میده به یه سمت. میدونی اینی که همه یه لباس بپوشیم، همه یه دونه کانتنت نگاه کنیم، همه یه جوریم، یعنی هممون رو کردن یه جوری، یه آهنگ، یه تیپ آهنگ، یه سری کارا هم همه با هم نباید بکنیم، یه سری کارا هم باید با هم کنیم، سری کارا هم باید با هم نکنیم. ولی اینجا مثلا من اولین باری که از ایران زدم بیرون، چیزی که خیلی برام جالب بود این بود که یکی مثلا
تا اینجای گوشش سوراخه، یکی تمام بدنش تتوه، یکی اصلا یه جور دیگه است قیافش، اصلا یه جور دیگه. یعنی این گوناگونی آدما رو سلبریت کردن زیباست، میدونی. و اینی که آدم‌ها انقدر میتونن متفاوت باشن، انقدر حالتهای متفاوت میتونه وجود داشته باشه. اصلا این مشکل فرهنگی که ما داریم اینه که رابطه راجع بقیه آدم‌ها انقدر اظهار نظر میکنیم از اینکه فقط چون همه رو یه جور دیدیم و یکی از این چارچوب یکم بیرون تعمیره ما داریم راجعش صحبت میکنیم. میدونی یه خانومی لباس عجیب غریب تر بپوشه، لباس باز بپوشه، شروع میکنیم فیدبک دادن و کامنت دادن، میدونی، به خاطر اینکه ندیدیم. یعنی یا بعضی موقع مثلا من چیزایی که مثلا میبینم برای من مثلا بعضی ما تو پست‌های سوشیال میفرستن یا توی سوشیال میگرده اینه که این اصلا چیز عجیبی نیست که اینقدر همتون کرکو براتون ریخته، میدونی. و این بده، این خیلی چیز جالبی نیست و استارتاپ هم میاد توش میشه. حالا همه هم رفتن سمت استارتاپ، ولی به نظر من، یعنی اینم ما خودمون یاد گرفتیم که مشکلات دنیا توسط این تیپ آدما و شرکت‌های استارتاپی میتونه حل بشه. یعنی یه جورایی بزرگترین امید دنیاست، میدونی. یعنی دلیلی که من فکر میکنم استارتاپ حتی همچنان پروموت کردن انترپرنورشیپ، کلمه استارتاپ آره من موافقم، حتی کلمه انترپرنورشیپ رو اگه به کار ببریم که معنی فارسیش هم کارآفرینی فکر نکنم باشه. حالا ارزش آفرین شاید، added value کردن شاید، ولی کارآفرینی یکم معنی لغویش اینه که تو ایجاد شغل و کار کردی که اصلا هدف این نیست. اما ارزش آفرینی شاید بهتر باشه. آره ارزش آفرینی شاید بهتر باشه، ولی میدونی برای من شبیه روزنه امید بود، میدونی. یعنی تو مثلا یه نگاه میکردی، اگر تو فرض کن اگر تمام دنیا توسط این اینستیتوشن ها و این مؤسسات و این حالت گاورمنت و شرکت های بزرگ داشت ارائه میشد، یا اگر فقط سقفی داشتی برای ثروت داشتن و به جای رسیدن، ولی تنها توی این دنیای استارتاپ بود که انگار دوباره برمیگردیم به همون حالت این که دوست نداریم یه چیزی رو پلن بکنیم. و تو وقتی چیزی رو پلن میکنی انگار سقفش مشخصه، میدونی. انگار مثلا اگه یه شغلی رو انتخاب کنی سقف حقوقت مشخصه، انگار اگر یه سبک زندگی رو اگر انتخاب کنی سقفش مشخصه، میدونی. اگر پزشک بشی، اگه دکتر بشی، اگر این درآمدت دیگه اینقدر. ولی تو استارتاپ این اوپن اندده، این تاشو باز گذاشتن انگار، میدونی. یعنی از نظر لایف استایلی تاشو باز گذاشتن، هم از نظر درآمدی تاشو باز گذاشتن، هم از نظری که ممکنه چه اتفاقی بیفته تاشو باز گذاشتن. و من این روزنه امید خیلی برام جذاب. این به شخصیت تو میخوره دیگه. تو آره. تو کلا دوست داری تو کلا دوست داری تر باز بذاری دیگه. من دوستم تاشو باز بذارم. آره. بعضی دوستان تاشو ببندن ولی آره میفهمم. ولی خب ببین این باز دوباره این تفاوت جذاب دیگه. ببین جدا از بحث تفاوت، ولی روزنه امیدش مثل شبیه فیلم‌های دارک هست که ولی مثلا نشون میده دیگه حکومت‌ها و دولت‌ها دنیا رو تسخیر کردن و همه شبیه برده شدن و هیچ کسی دیگه هیچ کاری نمیتونه بکنه و یعنی دیگه تموم شده دیگه، خودتو دیگه بستی دیگه، خودتو دیگه اینه، یعنی هر کاری هم بکنی دیگه نمیشه. ولی انگار توی این انترپرنورشیپ انگار دنیا انقدر هم بسته نیست، انگار دنیا انقدر که فکر میکنیم یک سری آدم دارن کنترلش میکنن نیست. انگار دنیا هم انقدری که یه جوری ببین، چون بعضی از انگار مثلا گیو اپ کردن بوده، یعنی انگار اگه نمیرفتی سمت انترپرنورشیپ انگار دیگه گیو اپ کردی، آقا دیگه دنیا اینه و اگر بزرگ شی که دیگه نمیذارن بزرگتر بشی و کاری دیگه اگه بخوای یه کاری بکنی دیگه نمیذارن. ولی من انگار احساس کنم این از تو این سوراخه که نگاه می‌کردی این نوره رو میدیدی. یعنی تنها نکته‌ای که به من این دلگرمی رو میداد که زندگی کردن تو دنیا اونقدری هم که فکر می‌کنی همه دیگه دارن کنترلت میکنن و همه دنیا دیگه تبدیل شده به این دنیایی که داریم. نه من انقدری دارک نمیبینم دنیا رو، میدونی. وقتی داری میبینی آدم‌هایی مثل استیو جابز، نمیدونم ایلان ماسک، نمیدونم وازنی، این همه آدم میتونن هنوز سوراخش رو پیدا کنن و با یه کار کوچیک، با یه وبسایت درست کردن، مثلا مارک زاکربرگ با یه وبسایت درست کردن شروع کرده و راهش هم خیلی عجیبم نبود، یعنی حتما نباید یه ارسی بهت برسید یه چیزی. من کاری ندارم که خیلی سخته، احتمالش خیلی کمه یا شرایطش باید توی کشورهای خاص باشه یا اینا رو من کار ندارم. همین که یک بلو پیلی هست که به جای رد پیل میتونی برش داری، من بلو پیل رو برمیدارم. ببین چی میخواد، یه چیزی میخواستم بگم. ببین یه جمله استیو جابز داره باحال دیگه، میگه که اگه بدونید که تمام چیزایی که تو دنیا خلق شده توسط آدم‌های شبیه شما بوده و اون موقع هم تو هم تصمیم میگیری که یکی از اون آدما باشی، این خیلی باحاله، برای من جذابه. من چون خب دوست دارم خلق بکنم، دوست دارم محیط دور و برم رو تحت تاثیر قرار بدم، اصلا کیف میکنم اون روحیه خلاقی که ما داریم.
و یه لغتی هم که من دوست دارم پاسیبیلیتیه. من عاشق این لغت پاسیبیلیتی هم، از اینکه امکان یه چیزی رو بری کشف بکنی و اجازه بدی که ایدت به ثمر بشینه. به نظرم خیلی چیز خفنیه. این منو ارضا میکنه. ولی سوال این لزوما خب خیلی می‌بینید چی میگم. مثلا اگر که تو بخوای رو بعد مثلا روانشناسیش بخوای نگاه بکنی، خب آدم‌ها اولویت‌های متفاوت بر اساس طبیعتشون متفاوتن. بعضیا مثلا دنبال در واقع امنیتن، سیفتی ان، سرتنتی ان. بعضیا دنبال تنوعن، رشد دوست دارن. بعضیا دنبال در واقع مهم بودنن، بعضیا دنبال عشق ورزی‌ان. و برای همین دارم میگم که باید شخصیت تو یک جورایی سینک باشه با این نوع زیستن، با این نوع لایف استایل. مثلا چه میدونم، مثلا تو اگه به پدر من بیارش توی فضای انترپرنورشیپ و استارتاپ، شد اصلا لذتی نبره، چون اون براش همیشه مهمه که اوکی سیفتی زون هم چیه، همیشه دوست داره سیف بازی بکنه. ولی خب برای من جذابه. من اگر توی محیط خیلی امنم بذاری، یه دفعه میگم خب سوبات. و واقعا سهیل به این نتیجه رسیدم. من از بچگی این سوال میپرسیدم از خودم که مثلا سوبات که مثلا بریم سر کار، یه خانواده‌ای داشته باشیم، بعد کار کنیم، بعد بمیریم، تموم شه بره. اصلا واقعا این برای من خیلی سوال بزرگی بود. اصلا معنی زندگی برای من توی این خلاصه نمیشد به هیچ عنوان. هنوزم توی این خلاصه نمیشه. ولی خب برای بعضی واقعا این واقعا معنی زندگیشونه. واقعا معنی زندگیشونه بریم کار، بریم پیش خانواده‌مون و امنیت داشته باشیم و این براشون این آرامشه، این راحتی معنی زندگیشونه. برای من نیستش. من کاملا با حرفت موافقم که آدم ها متفاوتن و چیزهای متفاوت انتخاب میکنن، ولی کم پیدا میشه که تو واقعا آدمی رو ببینی. یعنی من خودم حداقل با توجه به رفت آمدایی که کردم و انواع گونه‌های مختلف آدم‌ها رو دیدم، یعنی شاید حتی دیگم 99% آدم‌هایی که من دیدم که میاد برای تو توضیح میده که من این لایف استایل سیف انتخاب کردم، بیشتر از ترس تا از یک انتخاب. میدونی هستن آدم‌هایی هم هستم که دیدم که رفتن چرخیدن، تاباشونو زدن، اون تصمیم رو گرفتن. ولی درصد زیادی از آدم‌هایی که من با دوستام راجع به موضوع ازدواج زیاد صحبت میکنم، راجع به موضوع ستل کردن خیلی صحبت میکنم، راجع به اینکه جابجایی از یک کشور به کشور دیگه خیلی صحبت میکنم، درصد بالایش از ترس میاد. یعنی اینی که براتیو میان توضیح میدن که ما اینو انتخاب کردیم، اینجوری هم که فکر نمیکنم انتخاب کرده باشم. شاید خودت هم ندونی، ولی این چیزی که من دارم تو طرف تو میشنوم این بیشتر از ترس تغییر میاد. یعنی تو از تغییر کردن میترسی، از اینکه یک اتفاق ناشناخته‌ای برات بیفته، یا مثلا من دوست دارم که مثلا من دارم از این ور بهت میگم که من حاضرم تا ساعت 8 شب، ندونم برنامه‌ام چیه، 8 شب یهو پاشیم بریم یه کاری بکنیم، ولی من دوست دارم برای هم که یه شب پاشه از ساختمون بغلی بیاد خونه تو یه شام بزنیم، بعد از یه هفته قبل بهش بگی و تو این یه هفته هم هیچ کاری نداره جز اینکه بیاد خونه تو. یعنی اینجوری هم نیست بگم بیزیه و اینا، فقط وسواس فکری که از الان باید این پلان شدن و این احساس این پردیکتبل بودن، قابل پیش بینی بودن اتفاقات روزمره رو باید داشته باشه. میدونی من اتفاقا داشتم فکر میکردم که چقدر کار ما تو استارتاپ عجیبه. یعنی من یه صبح خواب پا شدنم شبیه فردای یه صبح دیگه نیست. یعنی ندارم یه صورت مسئله ثابت رو دارم حل میکنم، ندارم یه کار ثابت رو دارم میکنم، ندارم با یه سری آدم صحبت میکنم، ولی بعضی موقع فکر کنم که مثلا این طرف مقابلی که مثلا این کارا رو داره میکنه چقدر کاره. یعنی من هیچ وقت اصلا نمیدونم کاره چیه. یعنی فقط باید همش توی این مغزت اصلا عادت کرده. یعنی ما از اون ور احتیاط پیدا کردیم. یعنی مغزه به فیگور اوت کردن یه چیزی که معلوم نیست چیه عادت کرده، در صورتی که یکی داره میره یه کار ثابت رو داره، مثلا یه کاغذ به دیگه منگره میزنه تق برو بعدی تق. بعد من اینجا که این صبح خواب پا میشه خیلی پردیکتبل این اتفاق. یعنی صبح که داره خواب پا میشه، شب که داره میخوابه، صبح داره خواب پا میشه، میدونه الان میره آفیس همین اتفاقه. یعنی کل روزش کاملا قابل پیش بینیه، در صورتی که من اصلا هیچیم. یعنی من حتی
من حتی الان بعد از این من یه روتینی دارم از تسکاما، آره. ولی حتی مسئله‌ای که باید حل بکنم یعنی مثلا حتی به نظر من حتی کسی که پروفسورم داره راجع به داره باز یه سری تکنیکایی که یاد گرفته یه مسئله ریاضی رو هی داره حل میکنه، ولی باز توی این دنیای استارتاپ تو همش باید بری دنبال حالا ای آی اومده با ای آی چیکار کنم، حالا نمیدونم این اتفاق افتاده باید چیکار بکنم. و به نظر من فلسفه‌ام اینطوریه که ما انسان‌ها VR experience machines، ما آدمایی هستیم که ربات‌های تجربی هستیم. یعنی تو اگه بخوای نگاه بکنی آخه کره زمین و کائنات و اینا رو حالا با توجه به ویدیوهای یوتیوب و این اتفاقاتی که داره میفته، ما واقعا به قول کارل سگن چیزی جز استار داست یا این خاکریزه‌های فضایی نیستیم. یعنی چیزی که واقعا بدن ما ساخته شده، کربن و مربن و اینا نگاه می‌کنی، واقعا این که حالا یارو میاد میگه تو با این درخته هیچ چی نیستی، مردم میگن به به بی دی ان انسان با میمون مثلا 97% 98% یکیه، آدم به اولش یکم میگه که عجب چیزای ساینتیفیکی، ولی بعدش واقعا میبینی همینه. یعنی تو همونی، واقعا هیچ فرق دیگه‌ای نداری. فقط زندگی اصلا معنی زندگی چیه؟ ما فقط تبدیل شدیم به موجوداتی که میتونه خودش رو تجربه کنه، حالا با واسطه کانشسنس. هنوز اینا معلوم نیست چیه ها. یعنی من از یه طرف آدم از اون ور بومم میفته وقتی یکم بیشتر اسم مثلا اینجوری میگه اون به دلیل جاذبه است دیگه. خب جاذبه یعنی چی؟ میدونی اینی که تو میگی خب جاذبه است دیگه، خب اتم دیگه، خب مولکول دیگه، خب اینا یعنی چی؟ یعنی من یک شگفتی رو میدونی برای من اون آدمایی که زندگیشون رو یه مقداری اونطوری حالت قابل پیش بینی میکنن، انگار دیگه شگفت زده نیستن. میدونی من همچنان شگفت زدم. یعنی من از صبح که خواب پا میشم اینجوری که اصلا میدونی چی دارم میگم. و خب این باحاله دیگه. من نمیدونم چجوری غیر حالت دیگهش باحاله. کودک درونت زنده است. میگه مثلا کودک درونه که تازه داره یه دوتا چیز هم میفهمه. این اصلا بزرگ که نشده، هیچ تازه 2 سالش شده. آره بابا داره بالغ میشه. ببین خب همینه دیگه. مثلا بچه وقتی به دنیا میاد فقط میخواد بازی کنه و کشف بکنه دیگه، و ما از یه مدت به بعد واقعا اینو خیلیمون دیگه از دست میدیم دیگه. اینی که بخوایم کشف بکنیم، میخوایم بازی بکنیم، از ترس از دست میدیم، از اجبار انگار داریم از دست میدیم. ببین آره دیگه، یواش یواش این ببین ناکن این سکیوریتی خیلی برامون مهم میشه دیگه. یعنی اینی که مثلا چه میدونم این آیدنتیتی از اینکه من زنده بمونم، این زنده موندن خیلی بولد میشه. وقتی زنده موندن بولد میشه، یا اینی که من این آیدنتیتیمو بتونم حفظ بکنم دیگه، این ترس اینی که من از اون نقطه امنم بزنم بیرون، تجربه جدید داشته باشم دیگه، عملا اتفاق نمیفته. ولی ببین ناکن خب تو مثلا خب یه دید خیلی چی بهش میگن یه دید فلسفی، یکم دیدم کوانتوم فیزیک و اینا نسبت به زندگی داری. خب ولی واقعا همه اینجوری نیستن دیگه. یعنی میگی که آدم ها تو کانشس چی بهش میگن، تو لیول های مختلف آگاهی هستن نسبت به اینی که اصلا کیان چیان، اصلا چرا تو این دنیا، و اینجا بحث همون سلف اورننس اتفاق میفته. ولی خب ببین نها کن آدم ها متفاوتن. تو پایین ترین لول هرم مازلو که ببینی، آدم ها دنبال اینن که فقط سیفتی رو داشته باشن، یه سری آدم ها دنبال اینن که برش بیان که فقط شأن اجتماعی رو داشته باشن، یه سری آدم ها هم که میان تو بالاترین لول مازلو میگن آقا اصلا من چطوری بتونم برم سلف اکچوالایز بکنم، چطوری برم هی خودم رو کشف بکنم، هی بیشتر و بیشتر بتونم به درونیاتم واقف بشم و برم اون رو به دنیای واقعی نزدیک بکنم. خب یک کم این داستانه متفاوته. خب نمیدونم آیا تو این جرنی رو یا این نوع بودن رو همیشه داشتی؟ چون برای من متفاوت بود. من این بود که یک زندگی کامپلت سیف کورپوریت رو برای خودم ایجاد کردم که خونم میدونستم کجاست، ماشین خیلی خوب داشتم، حقوق خیلی بالا داشتم، پاسپورت کشور خیلی خوب داشتم، دوستای خیلی خوبی داشتم. ولی یه جایی رسیدم که چی؟ من نیستم. مثل این که اون دنیا و دنیایی که برای خودم خلق کرده بودم با اون دنیای درونم متفاوت بود، و اونجا بود که عملا تمام اون دنیایی که بیرون خلق کرده بودم و مثل اون آرتیست زدم، همه‌شو پاره کردم. و توی مقطعی از زندگیم که فکر میکنم 29 سالم بود، دوباره برگشتم به این تفکر که اصلا من چیم.
چی واقعا از زندگی میخوام، که اونجا دوباره مسیر اینی که خودم رو کشف بکنم و این قدرت و این شجاعت رو داشته باشم که با ترسم با شرمم محدود نشم و قلبم رو دنبال بکنم، چیزی که حس خوب بهم میده، ندای قلبی که برام به وجود میاد رو برم دنبالش بکنم. این برای تو اینجوری بوده از بچگی، یا اینکه نه تو هم واقعا یه سیفتی زونی برای خود یه بار درست کردی بعد گفتی که خب که چی، من الان یه زندانی ام که فکر میکردم اگر همه چیزم سر جاش باشه آدم خوشحالی ام، نه پس اینو بذارمش کنار، دوباره برگردم توی جاده ها و سفر جدیدمو شروع بکنم. نمیدونم تو اینجوری هستی یا اینکه نه همیشه از کامفورت زون همیشه بیرون بودی؟ گفتم من دو شخصیتی ام، من خودمو میارم تو کامفورت زونم بعد دوباره میبرم بیرون خودمو، دوباره میبرم تو کامفورت زونم، یعنی همیشه یه یویویی من همیشه دارم تو زندگی. بحث خیلی جالبیه و من فکر میکنم وجود این پادکست، وجود استارتاپ، دلیلی که اصلا من دارم با شخصی مثل خودت صحبت میکنم، من هیچ وقت این پادکست رو درست نکردم که بشینم فقط صحبت کردن که بعد ریکورد کنم بذارم یوتیوب که مثلا یه کاری انجام داده باشیم. این بیشتر برای من تکنیکی بود برای آشنایی با آدمای مختلف، برای صحبت کردن با آدمای مختلف. یعنی از سر خودخواهی خودمه پادکسته. یعنی بعضیا مثلا میگن آقا دمت گرم داره این کارو میکنی، اینجوریام که اون ساید افکتشه، دمتونم گرم دارین گوش میکنین، ولی یه احساس گیلتی بودن و گناه هم میکنی بخاطر اینکه من سر خودخواهیم دارم مثلا این کارو میکنم، میدونی؟ و بنابراین همچنان هم دارم الان این کارو میکنم. یعنی به این سوالی که تو داری ازم میپرسی من همچنان فکر کنم تا ابد در دنبالش باشم، ولی میتونم به گذشته نگاه کنم، به بچگی نگاه کنم و تاثیراتش رو بدونم و ببینم چه اتفاقاتی افتاد. ولی آره من از بچگی و تا به الان، اینم از بچگی نمیدونستی، تا حتی چند وقت پیش هم نمیفهمیدی، ولی انقدر دیگه با آدمای مختلف حرف میزنی دیگه متوجه میشی که انگار تو یه جوری هستی بقیه نیستن، یا بقیه یه جوری هم تو اونجوری نیستی، چون تو که نمیتونی بفهمی، فقط با اینتراکت کردن با آدمهای مختلف. یه کتابی بود من میخوندم خیلی هم فنش هستم به اسم کتاب گفتگو با خدا، که متاسفانه من آدمای زیادی رو خیلی معرفی کردم که فارسیشو بخونین، فارسیشو خوندن. ببین آخه جالبه من خوندم Conversation with God. خیلی کتاب خفنیه، خیلی کتاب خفنیه. 3 تا جلد راجع به همه، اصلا کتاب مذهبی نیست، راجع به تمام موضوعات مختلف صحبت میکنه، از موضوع ازدواج، از موضوع بلایای طبیعی، از موضوع اینکه چرا این اتفاق برای من، چرا اینجوری، چرا اونجوری. و من پیشنهاد میکنم اگر میشه انگلیسیشو بخونن، به خاطر اینکه انگلیسی سلیس‌تر از فارسیشه. این اتفاق سر هری پاتر هم برام افتاد. من هری پاتر رو وقتی بچه بودم ایران خوندم، ولی وقتی انگلیسیم خوب شد اومدم بیرون انگلیسیشو خوندم، هم بیشتر چسبید، هم سلیس‌تر بود. کلمات فارسی بود که من فارسیش هم نمیفهمیدم همون ایران، میدونی؟ یعنی مثلا سلیس‌تر بود اصلا، چون انگلیسی زبان راحتیه نسبتاً از نظر معانی، اونقدری مثل فارسی یک کلمه ممکنه معانی مختلفی نداشته باشه. و من همون زمان یه مقداری متوجه شدم که انگار یه مقداری همه چی برای من اونقدری که برای بقیه عادی هست عادی نیست. یعنی اینی که مثلا این جاذبه زمینه هم پذیرفتن، من هنوز برام جا نیفتاده. اینی که مثلا میدونی خیلی چیزایی که بیسیکی که بقیه یا خیلی سریع باشه اوکی پذیرفتن، من هنوز دیگه یه دقیقه واسه چرا، میدونی؟ یعنی این من همون بودم که به اسباب بازی 2 روز خراب میشد، میدونی؟ و اصلا کلا این دلیل استارتاپ، من فکر کنم مثلا استارتاپ انتخاب کردیم عین همون اسباب بازی که وامی کردیم موقعی که ما اینترنت رو برای اولین بار دیدیم، این چجوری کار میکنه، این برق چجوری اومد این تو، این لوگوی گوگل از کجا رو لود شد، مثلا چجوری این داره کار میکنه، میدونی؟ این مودمه یعنی چی، این مودم چجوری کار میکنه، این خط تلفن چجوری داره کار میکنه، این وب که میاد بالا، این اسپک المنت این چجوری چپ رفته، این چجوری راست رفته، این المنت چجوری داره کار میکنه. یعنی اصلا من حتی بعضی موقع فکر کنم یعنی فکر کنم یه بار خودت گفتی که من بعضی موقع من خودم هم انتخاب نکردم، یعنی من خودم دارم به این نتیجه میرسم از ماچ از این که همه آدما میگن ما خودمون خیلی آزادی داریم و کنترل انتخابات داریم و این داستانا و قبولم دارم یه جورایی، ولی کل فیلم میتریکس هم بحثش همین بود، این که کل سوال اساسی میتریکس اینه که آقا به فیت رو قبول داری یا نه. فیت به معنای این که فکر میکنی خودت در آیندت نقشی میتونی بازی کنی یا آیندت برات مشخص شده است، که
آره تو انگار در یک چارچوبی خیلی انتخابات داری، ولی یعنی این سوال نیست که با علم و دانش بشه بهش رسید. منم الان که نگاه میکنم میبینم که 99% پسی که حتی منم توشم، درسته که خودم خیلی شیپ دادم بهش و اینا اومدم، ولی انگار توشی، یعنی انگار اینو توش دیزاین شدی و داری میری و یواش یواش احساس کنم یه کالینگی داره به وجود میاد که آقا دیگه مثلا تو اگر به واسطه این تجربیاتت داری یه سری چیزا رو یاد میگیری، یه سری علاقه‌ای داری، این علاقه داره الان به یه جورایی برای من تبدیل به یه وظیفه میشه. یعنی من الان احساس میکنم به واسطه این که خداوند، حالا خداوند یا اون انرژی یا هر چیزی باعث شده که من حالا یک چانسایی داشته باشم، میدونی، ولی الان احساس میکنم که من نیاز دارم که اینو پخش کنم. یعنی میگن که آقا اجاره تو روی کره زمین اینه که سرویس بدی به یه آدم دیگه. اینو باز تو استارتاپ فهمیدی، ولی باز میتونی بحثش بدی تو زندگی. یعنی اصلا این خلق ارزش برای چی اصلا خلق ارزش، میدونی؟ و بعد تو داری میفهمی که آقا، و بعد همیشه میشنیدی میگفتن آقا همیشه به یه آدمی کمک کن. باز منشون نمی‌رسید. اون موقع که استارتاپ می‌خواست بزنی میگفتی من میخوام بتونم 1 میلیون نفر رو ایمپکت کنم، 2 میلیون نفر رو ایمپکت کنم. ولی بعداً فهمیدی که اصلا وظیفه کره زمین ما انسان‌ها یا هر موجودات زنده‌ای زمانی ما میتونیم به حالت یه سلف ریزایلنسی برسیم که همه خودمون داریم خودمون رو کنترل کنیم، که من بتونم به یه نفر دیگه کمک کنم، یه نفر دیگه بتونه به یه نفر دیگه کمک کنه. اجاره تو رو کره زمین اینه که به یه نفر دیگه کمک بکنی. و این یو کلیک کرد برام، من میدونی این یه جورایی برای من کلیک کرد. خب ببینم یه چیزی هم هست، کمک کردن صرفاً اینجوری نیست که بری کمک کنی. یا به نظر من هر کسی خودش باشه یه جوری کمک میکنه. من اصلا همین کاره، من کمک کردنمو تو آنستی میبینم. اینی که خیلی روک و راست به دوستم میگم آقا اینجای دماغت مثلا دماغت، میدونی، یا این حرفی که زدی رفت تو مخ من، یا این کاری که میکنی به نظر من درست نیست. من احساس میکنم اگر یک سری دوست خوب و آدمای خوبی بتونی دور خودت جمع بکنی که بتونن بدون اینکه دلیل خاصی یا غرض خاصی داشته باشن به تو آنست فیدبک بدن، به نظر من بزرگترین کمک دنیا رو بهت کردن. باحاله خیلی باحاله. ولی میگم دیگه ما آدم ها فکر میکنیم که چه کاری باید انجام بدیم، ما برای چی توی این دنیاییم. من این با این کانسپت ها الان توی این سن 42 سالگی بعد از این همه سال روانشناسی خودم با این کانسپت ها مشکل دارم که what's my purpose in life. میدونی چی میگم؟ من میگم هدف زندگی چیه؟ به قول تو اینی که تو زندگی رو اکسپریانس کنی. برای اینکه اکسپریانسش هم بکنی، مثل که درون تو یک سری چیزها، یک سری المان‌ها گذاشته شده که تو اون از طریق اونها زندگی رو اکسپریانس بکنی. مثلا خدا به یه نفر صدای خوب داده، تالنت صدا داده، به یه نفر سخنوری داده، به یه نفر ذهن لاجیکال خیلی خوبی داده، به یه نفر قلب خیلی مهربونی داده که بره به آدم‌ها کمک بکنه. ها ماشرومو گذاشته اصلا یه راستش بخواد. نه واقعا من احساس میکنم اینا بای دیزاینه. چرا همچین چیزایی اصلا وجود داره، میدونی؟ آره این اول اصلا ماشین گفت آقا تو فقط هایشو لذت ببر از زندگی. خب اون آدمی هم که اگه های میشه داره لذت میبره، خب شاید انرژی خوب داره به بقیه میده. به هر حال من میگم که این داستانه اینی که آقا تو خودت باشی، عملاً هم خودت لذت میبری، هم اطرافیانت لذت میبرن، هم این که کارت رو واسه این دنیا انجام بده دیگه. That's it. ولی آیا قبول داری که خیلی سخته این جور زندگی کردنه؟ آره 100%. ولی آخه من یه جور دیگه هم اذیت میشم. تو اذیت میشی دیگه. ببین در هر دو حالت اذیت شدنه. اینو بذار من فکر میکنم جواب قضیه اینه که در هر دو حالت اذیت میشی. اون اذیتی که دوست داری بشه رو انتخاب بکن. میدونی من فکر میکنم درصد از آدمایی که بیخیال یافتن جواب شدن به خاطر اینکه فکر میکنن چون انسان‌ها زیاد رو کره زمین ما بودیم و اینا، که خیلی هم حالا نسبی زیاد نبودیم، ولی فکر میکنن جواب اینا مشخصه. جواب اینا مشخص نیست. من یه چیزی به من بگه جوابش برای من مشخص نیست. و من اینجوری هم که هر دوتاش اصلا کلا معنای زندگی توش کلمه سافرینگ وجود داره. سافر کردن. بله. سافرینگ تو دیگه حداقل انتخاب کن دیگه. میدونی حداقل من اینجوریش انتخاب کردم. چون اونجوری هم یه جوری دیگه اذیت میشه. قبول دارم اینو. حالا یه سوال میخوام ازت بپرسم. با توجه به این بازه زمانی که تو هم برگشتی ایران و رفتی و اینا، این سوال
چون درصد خیلی از بالایی از آدم‌ها الان دارن به مهاجرت فکر میکنن. حالا جالبیش اینه که من دیگه اصلا کلمه مهاجرت برام یه مقداری لوسه. مهاجرت چیه؟ من اینقدر میرم میام، الانم ساکمو بذارم پشتم میرم جای دیگه. کلمه مهاجر معمولا زمانیه که دیگه خیلی دیگه داری اولین بار رو من همین الان با دو تا چمدون پا میشم جمع میکنم. تو ان شاءالله موقعی که اسپیس اکس آدما رو دیگه داره میبره یه کره دیگه، تو مهاجرت میکنه اونجا دیگه. آره. درون زمین دیگه برای تو معنی نداره. نه ولی قپش افتاده. قپ این کلمه این که ای بابا داریم میریم و دیگه وقتی حالا شاید یه مقداری ما به خاطر اینکه شغلامون ریموت میتونه باشه و با کامپیوتر باشه و اینا، تغییره فقط تغییر جغرافیاییه. یعنی انگار رفتی شمال، خیلی فرقی نمیکنه مثلا بگم زندگی رو گذاشتی کنار و این داستانا. ولی دوست دارم یه مقداری از تجربیاتت در رابطه با اینکه آیا از این که اومد، میدونم جواب این که پشیمونی همیشه نه، پشیمون نیستی، ولی فقط دارم کانسپتش رو میگم که خودت حالا یه جوری بفهمی منظورم چیه. از این که اومدی ایران آیا پشیمونی، یا از این که داری برمیگرد، دلیل حالا برگشتن الان چیه؟ و من کاملا حرفاتو توی پادکستی قبلا داشتی باهات شنیدم که ملت متوجه واقعا بیرون ایران زندگی کردن سخته. منی که الان اینجام که آدمم میشناسم، دوستامم اینجا، دوستای بچگی من اینجا، یعنی 5 سالگی من اینجا که که بعد من ولی اصلا میای ایران اصلا یه فاز دیگه هست، اصلا یه حس دیگه هست، یه زندگی در جریان، زندگی خیلی طبیعی تره، زندگی خیلی منطقی تره. با تمام بدبختش اینجا میای اصلا انگار عسلویه، من انگار سر کارم میدونی و تو دوباره داری الان این کارو میکنی. میخوام از این تجربه اومدنت یه مقداری برامون بگی. دنبال چی هستی داری میری؟ چون میدونیم که تمام چیزایی که از بیرون به ما نشون میدادن برای اینکه خارج باحال، خارج فقط یه نکته‌ای که داره اینه که میگم یکم برای آدمی که میخواد یکم زور بزنه حداقل سوراخش بازه. تو ایران یه بدبختی که وجود داره که اگه بخوای زور بزنی ممکنه سوراخش برای دلایلی دیگه بسته باشه. آره. اینه برای من. ولی برای خیلی‌ها اصلا تصمیم درستی نیست مهاجرت. ببین اولا اینی که یکی از بچه‌ها ازم خیلی سوال باحالی پرسید، گفتش که فکر بکن که 18 خرداد رفتی تو فرودگاه امام خمینی و گفتن 2-3 ساعت پروازت قراره به تأخیر بیفته و نشستی اونجا با به خانومت میگی که مثلا من یه دقیقه برم اونجا از بوفه قهوه بگیرم بیام. بعد اونجا با یه نفر ملاقات میکنی اسمش از شهروز شفیعی، بعد از 10 سال برگشته ایران و گفته من میخوام بیام ایران کار بکنم. بهش چی میگی؟ خیلی سوال، یه دفعه اصلا شوکه شدم همین سوالی ازم پرسید. خب منو قشنگ گذاشت توی موقعیت خیلی سختی. گفتم من واقعا بهش میگم که follow your heart. واقعا یعنی واقعا به این مسئله اعتقاد دارم. سوال من واقعا از یه مقطعی به بعد واقعا تصمیم گرفتم که با دلم زندگی بکنم و همچنان همین کار رو انجام میدم، به خاطر اینی که چون توش ریگرت وجود نداره وقتی با دلت زندگی میکنی. نظر شخصی منه ها. اگر خودت گفتی دلت که قضاوت نمیکنه. آره دلت قضاوت نداره، واقعا برای من همینطوره. دل آدم قضاوت نداره، اون مایند آدمه که قضاوت داره، خوب و بد داره، درست و غلط داره. من خیلی از این که برگشتم راضیم به خاطر چند دلیل. یکی اینی که خب مهمترین چیزش اینه که خیلی از اون بعدهای شخصیتیم رو توی ایران واقعا کشفش کردم. واقعا لیدرشپ رو توی ایران لیدرشپ رو دیولپ کردم، یعنی اون بعدهای مدیریتی و رهبریم توی ایران دیولپ شد به شدت خیلی زیاد. روی جنگندگیم خیلی توی ایران دیولپ شد. اینی که شکست بخورم، احساس بکنم که دنیا به آخر رسیده و خودخواهانه فکر نکنم، بچه‌ها رو ببینم بیرون از اتاقم 70 نفر نشستن و امیدشون به یک تصمیمی راجبه تصمیمی که من قراره بگیرم و این تصمیم میتونه سرنوشت‌ساز باشه راجبه زندگیشون و خودم رو تو موقعیت تصمیم گیری بذارم. اینا همش به من سلف کانفیدنس داد، اعتماد به نفس داد، عزت نفس داد، چیزایی که واقعا الان به عنوان سرمایه‌هایی که با خودم از ایران میبرم. ولی مسلماً خیلی چیزا رو هم بابتش ناراحتم. یکی این که خب مسلماً آورده مالی که برای من داشت بودن ایرانم به اندازه آورده مالی که می‌تونستم خارج از ایران داشته باشم نبوده.
به خاطری که تو خارج از ایران من خیلی خیلی درآمدم بالا بود، ولی خب تصمیم گرفتم این کارو بکنم. اعصاب روانم نابود شد. سهیل شهروز 7 سال پیشو با الان ببینی اصلا کامپله دو تا آدم متفاوته. موهام سفید شد، دچار در واقع استرس وحشتناک، انزایتی وحشتناک، دیپرشن، چیزایی که واقعا باعث شد منی که مثلا روانشناسی خوندم مثلا دارو مصرف کنم، پیش روانپزشک برم، به خاطر که just too much. می‌دونی چی میگم؟ وقتی که تو مثلا توی ایران داری یه بیزینسی رو راه اندازی میکنی، برای منی که حالا مثلا فکر کن 10-12 سال خارج از ایران کار کرده بودم، توی مثلا چه میدونم توی جهان اول، تو آمریکا، تو استرالیا، با یه فضایی که اصلا کامپلت متفاوته، بعد میای توی ایران کار میکنی، خیلی استرس وحشتناکی رو کشیدم واقعا توی ایران. بعد پر از uncertainty، پر از اینی که حالا تو خودت بیزینس رو داری میزنی، خود بیزینس که پر از در واقع نامعلومات بهش میگن، چیزاش معلوم نیست. حالا فکر کن شرایط کشورم هیچیش معلوم نیست. می‌بینی مثلا تو الان مثلا میگی سوال میری توی یه بیزینس توی کانادا میزنی، میگه اوکی I'm taking risk in a safe country. مثلا میگه من توی کشوری که امنه دارم یه ریسکی رو برمی‌دارم. توی ایران توی کشور ریسک میکنی. یعنی فکر کن مثلا چه میدونم توی یه دونه کشتی که سوراخه میری در یک دریای طوفانی میخوای بری شنا بکنی، یعنی هم کشتی سوراخه هم دریای طوفانی. من دلم به ایران روشنه، ولی من احساس میکنم الان اتفاقا تمام این بچه‌ها میرن آموزش میبینن، دنیا رو میبینن، educated میشن، هم ارق دارن، هم الان این بار کار درست برمیگرده. من اصلا یکم اونایی که ادعا میکنن ما تو ایران موندیم ایران رو درست کنیم و اینجوریام که حالا دمت گرم، حالا میپذیرم، حالا اینی که نمیتونی بری یه طرف، ولی حالا اگه واقعا موندی داری فاز دادی که داری درست میکنی و اینا هم دمت گرم، ریسپکت. ولی با چه علمی، با چه نالجی، تو کیو دیدی، چیو دیدی، کجا رو دیدی، چیو میخوای درست کنی؟ تو هم در حد اندازه بغلیت میفهمی، تو هم در همون اندازه اسکیل فکری در همون اندازه است. نرفتی سیلیکون ولی رو ببینی که مثلا بگی وای من یه چیز دیدم. تو نصف ایران هم یه نگاه میکنی، میری میچرخی سوپرمارکت و مالا رو نگاه میکنی و نمیدونم این مگا مالا رو نگاه میکنی که رفته بیرون دیده مگا مال، بریم مگا مال بسازیم، رفته رستوران دیده اومده رستوران زده. میدونی همه اکثرا توسط واقعا بچه‌ای بودی که از ایران رفتن دیگه. واقعا این تحولاتی که تو همه صنایع تو ایران اتفاق افتاد، تو چه میدونم مثلا من دیشب با بچه‌ها رستوران بودم، گفتم آقا مثلا خداییش ما الان رستوران خیلی باحالی تو ایران داریم. خب من میدونم مثلا اون بچه‌ای که مثلا باعث تحول مثلا صنعت رستوران تو ایران شدن، مثلا که مانسون گروپ هم فکر کنم بچه‌ها فکر کنم از کانادا برگشته بودن ایران. مثلا اکثرا بچه‌ای که رفتن از خارج مثلا ایده گرفتن برگشتن و این اتفاق خوبه به هر حال. ما به کشورمون احتیاج داره واقعا آدما برن و وزیر ارتباطاتی که دنیا رو ندیده، تکنولوژی روز دنیا رو نمی‌شناسه، استرالیا درس خونده. جدی؟ بله. سیدنی. داش من جای تو بودم استرالیا نمیرفتم. سیدنی درس خوندنشون. University of Sydney. من نمیدونم کجای دانشگاهش درس خونده ولی سیدنی درس خوندنشون. من نمیدونم. به هر حال یعنی مثلا واقعا تو مسئولین، آخه ایران هم یکم فازش اینجوری که اتفاقا تو اگه بیرون درس خونده باشی بده، یعنی یکم تو بده، اصلا این خوب نیست که تو با بقیه در ارتباطی. و خب همینه دیگه، یه جای بسته همینه دیگه. بابا خداییش مملکت عجیب غریبیه، خیلی مملکت عجیب غریبیه، عجایب شهر، پیچیده، عجیب غریب، پر از حاشیه. ولی من امیدوارم، یعنی من حداقل من خودم اینطوری میبینم، یعنی من خودم رو میبینم که من هر چی بیشتر بتونم خودم رو educated تر بکنم، حتی به درآمد بهتری برسم دیگه، پانشم بیام ایران کف خوابی حالا جون مادرت $1 میلیون ما بده ما یه دونه استارتاپ بزنیم. یعنی اگه بتونی یه مقدار خودت educate بکنی، گنده شی، با پول مشتی برمیگردی، خودت هم 4 تا استارتاپ گنده و مشتی، الان اینو داری سریع جمعش میکنی، توی دلت اینو داری. من تو دلم اینو دارم، معنیش میتونه این نباشه لزوما دیگه نیاز داره من شخصی برگردم دو تا چمدون بیارم. آره ممکن اینوستر کنم تو ایران میتونم. آره یه جورایی احساس میکنی که باز دوباره یه کاری توی ایران انجام خواهی داد. ببین به هر حال همین الان این طبقه 16 هم به هر حال یه نتورکی از آدم‌ها، حالا چه مهماناش چه شنونده‌هاش،
هستن که همین الان ما کلی بین خودمون دیل فلو داریم انجام میدیم و روی این ایرانی داریم استارتاپش فاند میذاریم، خیلی میذاریم. ای کاش این اتفاقات تو ایران میافتاد، ولی حالا که نیافتاده اشکال نداره. باز ما اینور داریم این کار میکنیم، همه پشت هم وایسادیم، همین کارم تو ایران میکنیم. ببین خیلی باحاله. من به قول میدم برات یه ماه جمعش میکنیم ایرانو. دمت گرم. ببین نتورکی که نگه داشتی خیلی خفنه. به نظر من این نتورک رو باید نگه داشت. برای همین دارم میگم من دوست دارم نتورک رو نگه داشته باشم، چون اگر که واقعا یه شرایطی آماده بشه دوباره نتورک هست، دوباره میشه باهاش رفت کار کرد. این اتفاق خوبیه و دمت گرم که این کار داری انجام میدی. ولی فعلا ببینیم که چه خبره دیگه. فعلا یکم گشت و گذار کنیم ببینیم چه اتفاقی میفته دیگه. آره به حالشو ببر پسر. به قول تو زندگی نامعلومه، میریم جلو لحظه به لحظه. اصلا ببین باحالیش اینه که یعنی این من خودم در جستجوی این سوالی که معنای زندگی چیه، نمیدونم هدف من چیه و اینا، من فهمیدم که هیچ معنی نداره، هیچ هدفی هم توش نیست و این اتفاقا باحالیشه که اگر معنی داشت و هدفش مشخص بود باحال نبود. من اینی که معنیش مشخص نیست، معنی هم اصلا احتمالاً نداره، برای من خیلی جذاب تره. ببین چی بود، یه مصاحبه داره وودی آلن میگه که معنی خوشبختی، مثلا میگه آدمی خوشبخت کیه، نمیدونم دیدیش نه، خیلی باحاله. میگه به نظر من کلا زندگی یعنی بدبختی یعنی بیچارگی، یعنی سافرینگ، یعنی رنج، و آدمی خوشبختن که بعدا خودشونو گول بزنن، هیپنوتیزم کنن راجع به یه چیزی. و این خیلی باحاله دیگه. مثلا خودت بتونی معنی پیدا بکنی دیگه. مثلا بگی آقا مثلا چقدر چی بهش میگن، یک چیزی رو برای خودت جدیش بکنی، یک چیزی رو برای خودت بهش معنی بدی. مثلا آقا مثلا گیم دیگه زندگی، مثلا یه گیم استارتاپ مثلا چقدر باحاله، خب مثلا اینو انجامش بدم. یه کسی ممکنه مثلا موزیک مثلا این رو مثلا برای خودش مهم بکنه تو زندگی، ولی به نظر من همینه که یه سری چیزها رو برای خودت مهمش بکنی، یه اتچمنت هایی برای خودت ایجاد بکنی تو زندگی که برات معنادار باشن. همین این باعث میشه که تو بتونی ادامه بدی، حالا چه ایران باشه چه خارج ایران باشه. مطمئنم یه سری ها ایرانن الان یه سری معناهایی میتونن تو ایران پیدا بکنن که اونها میتونه بهشون معنی بده که همچنان ادامه بدن، از دیپرشن خودشون رو بکشونن بیرون و دمشون هم گرم. من براشون واقعا کف میزنم. یه سری هم مثل من ممکنه نتونن الان تو این لحظه معنی برای خودشون تو ایران پیدا بکنن، پس مجبورن برن برای خودشون یه چیز دیگه پیدا بکنن. آره ببین ما هم پیدا نکردیم و معنی یه جورایی عوض میشه. یعنی من اتفاقا من کامفتبل شد. ببین اصلا کلا این جمله getting comfortable being uncomfortable، با این که همه چی ناراحت و غیر قابل تحمله، راحت باش. و من راحت شدم با این قضیه که همه چی ناراحته و این راحتیه با حاله. و الانم من معنیشو پیدا نکردم، قرارم هست نیست پیدا کنم، پیدا هم کردم احتمالاً عوض میشه. واسه همین داداش حالشو ببریم. اتفاقا خیلی باحاله. من که فالشو دارم، این که مشخص نیست باحاله. ببین برای ما مثلا پادکستمون سابجکت نداشت میگه، رفت تو دلش باحال دیگه. دمت گرم پسر. آقا امیدوارم که کلی بهت خوش بگذره. خیلی حال کردم. دمت گرم. به طبقه 16 ادامه بده، خیلی خفنه و کیفشو ببری خودت در درجه اول. مهمترین چیزی که خودت کیفشو ببری و آدمای خفن و داستانای خفن رو بگی توی طبقه 16 و امیدوارم روز به روز بیشتر بشه، مهمونات بیشتر بشه، مخاطبینت بیشتر بشن و باحال دیگه. زندگی به نظر من چیزی نیست غیر از یه سری داستانهایی که شنیدنش میتونه برای ماها جذاب باشه. دمت گرم. الهی آمین. دم خودت گرم. قربونت. فدا مواظب خودت باش. ان شاءالله استرالیا میبینمت. سفر بخیر. قربونت عزیزم. خداحافظ. چاکرم. خداحافظ.